در مقابل دشمن اگر مسئولین کشور احساس رعب و خوف بکنن، بر سر ملت بلاهای بزرگ خواهد آمد. اون ملت هایی که ذلیل دست دشمن شدن، مقهور دشمن شدن، عمده علت این بود که مسئولان، پیشروان قافله ملت شجاعت لازم، اعتماد به نفس لازم رو نداشتن. اعتماد به نفس نداشتن. گاهی در بین آحاد مردم عناصر مؤمن، فعال، فداکار، آماده به جانبازی هستند، منتها مسئولین، رؤسا وقتی این آمادگی رو خودشون ندارن، نیروهای اونها هم از بین میره، این ظرفیت هم نابود میشه. اون روزی که شهر اصفهان در دوره شاه سلطان حسین مورد غارت قرار گرفت، قتل عام شدن مردم و حکومت با عظمت صفوی نابود شد، خیلی از افراد غیور بودن که حاضر بودن مبارزه کنن، مقاومت کنن. شاه سلطان حسین ضعیف بود. شاه سلطان حسین ضعیف بود. اگر جمهوری اسلامی دچار شاه سلطان حسین ها بشه، دچار مدیران و مسئولانی بشود که جرأت ندارن، جسارت ندارن، در خود احساس قدرت نمی کنن، در مردم خودشون احساس توانایی و قدرت نمی کنن، کار جمهوری اسلامی تمام خواهد بود.